بله بیننده عزیز، مجددا خدمت شما هستم. از ادامه برنامه همونطور که قبلا اشاره کردم در اولین بخش برنامه امروزی خود قرار داریم یک تن از جوانان و دانشجویان علوم سیاسی رو دعوت کردیم. خواستیم که بیشتر با ایشان صحبت بکنیم و عنوان یا موضوعی که خود با ایشان بحث میکنیم روی مسئولیت جوانان در قبال جامعه هست و همچنین چه مشکلات در سر راه جوانان هست و راه بیرون رفت و راهکار برای نجات جوانان از این مشکلات چی هست، خود جوانان چقدر میتونن مفید واقع بشن به خاطر رفع مشکلات. این موضوعات بیشتر با جناب آقای سعیدی صحبت میکنیم. قبل از اینکه سوال مطرح بکنم ایشان خوش آمدید عرض میکنم، حتما مقدمه دارن میشنویم، بعد میریم روی موضوع برنامه با ایشان صحبت میکنیم. جناب آقای سعیدی خیلی خوش آمدید در برنامه. تا کی در انتظار قیامت میتوان نشست، برخیز تا خود هزار قیامت بپا کنیم. با عرض سلام خدمت شما استاد بزرگوار و همه بینندگان عزیز تلویزیونی اصلاح و همچنان کارمندان تلویزیونی اصلاح در خدمت شما هستم. سپاس، تشکر جناب آقای سعیدی. اول جوان کی هست جناب آقای سعیدی؟ روی از کمی صحبت میکنین، یعنی یک محدوده برای جوان مشخص بشه، بعد میایم بگیم که جوانان چه مسئولیت‌هایی میتونن داشته باشن. بله، جوانان همون سنین بین طفلی و کهنسالی است. یعنی در همین بین کسانی که قرار میگیرن ما به آنها جوان، نوجوان و در کل نسل جوان هستند. جوانان به عنوان مسئولین آینده شناخته می شوند، مسئولین آینده یک کشور. یعنی آینده یک کشور به دست آنها ساخته می شود. جوانان به عنوان یک نیروی متحرک، نیروی فعال، نیروی پرتلاش شناخته می شوند. بسیار نیک. بیننده عزیز، قابل ذکر است که جناب آقای سعیدی دانشجوی سال 4 علوم سیاسی هستند و در طول دوران تحصیل مقالات و نوشته های زیادی به چاپ رسیده و دارن و نوشته کردن و جوانی هستند که تلاش میکنن در قبال وطن مسئولیتی که دارن ادا بکنن، ان شاءالله که به او آرزوها و امیدهایی که دارن برسن. جناب آقای سعیدی، اگر بیاین روی مسئولیت های جوانان صحبت بکنیم، مشکلاتی که جوانان دارن، بعد چه مسئولیتایی میتونن داشته باشن و برای بیرون رفت از این کارها چی باید کرد؟ بله، در ابتدا میشه که ما این مشکلات جوانان یک بررسی داشته باشیم. مهمترین مشکلاتی که جوانان دارن به خصوص نسل امروزی موضوع بیکاری است. موضوع بیکاری است، موضوع فقر است، موضوع ازدواج های اجباری است، اعتیاد به مواد مخدر است و مسائل سمتی و قومی و بعضی تبعیضات که متاسفانه سیاستمداران ما شروع میکنن و همینطور این نسل جوان ادامه میدن و همچنان سوء استفاده شدن از نسل جوان، از نسلی که اونها بیسواد هستند و از بیکاری و فقر رنج میبرن، از این خاطر در اقدام مشکلاتی قرار میگیرن. و مسئولیتی که جوانان دارن میشه که ما جوانان به دو کاتگوری تقسیم کنیم، بعد از اون به مسئولیت های اینا بپردازیم. ما جوانان به جوانانی که در اطراف شهرها در روستا و غیرجات هستند و جوانانی که در شهرها زندگی میکنن ما تقسیم میکنیم. جوانانی که در شهرها هستند خوشبختانه به اینها همه چیز یعنی میسر است. میتوانن دانشگاه بخوانن، میتوانن درس مکاتب پیش ببرن، کورس بخوانن، یعنی برای اینها همه چیز میسر است. از نهادهای فرهنگی و اجتماعی گرفته سهمگیری در کارهای رسانه‌ای و فرهنگی میتوانن، یعنی باید شرکت کنن. و جوانانی که در روستاها هستند اینها متاسفانه شما خبر دارین که وضعیت امنیتی کشور خراب است و اکثر از این جوانها نمیتونن تحصیل کنن، نمیتونن به تعلیم تربیه یعنی خود بپردازن، بنان یا به طرف مخالفین میروند یا که مجبور میشوند به ایران و کشورهای اروپایی سرگردان شوند و متاسفانه در برها یعنی قربانی شوند. جوانانی که در شهرها هستند بازم من میبینم متاسفانه جوانانی که در شهرها هستند با وجودی که امکانات برای اینها بسیار میسر است، از همه امکاناتی که دارن استفاده نمیکنن. بیشتر وقت خود در شب نشینی یا در به کافی شاپ ها اینا میگذرانن. من مخالف میله رفتن نیستم، ولی با میله در هفته یک روز، در 15 روزی یک روز دو روز باید میله رفت، نه که 24 ساعت ما در کافی شاپ ها باشیم و وقت خود به همین مسائل بگذرانیم. بیشتر جوانان باید چه وقت رو کجا مصرف کنن؟ حالا کشور ما در این بحران زمانی نیاز به چی چیزه جناب آقای سعیدی؟ بله، در ابتدا چیزی که مهم است به نظر من ای که جوانان
در خدمت مخالفین مسلح قرار نگیرن. این مهم است. ای که جوانان از خود بتوانند محافظت کنند که گرفتار مواد مخدر نشوند، گرفتار انواع رذایل اخلاقی نشوند. این در ابتدا مهم است. وقتی که جوانان از همین دو موضوع، یکی موضوع اعتیاد به مواد مخدر است و یکی موضوع گرفتاری به انواع رذایل اخلاقی است، از این دو چیز که جوان خود نجات بدهد میتواند که در آینده شخصی موفق شود. و یکی گفتن که یعنی وقتی خود بیشتر به کجا بگذرانه، بیشتر میتونه که وقت خود به مطالعه بگذرانه، بره به دنبال تحصیل، بره به دنبال آموزش، بره چی در دانشگاه باشه چی در کورس‌ها باشه و همچنان در نهادهای اجتماعی و فرهنگی سهم بگیره، در کارهای از اینها، در برنامه‌هایی که برگزار میشه در برنامه‌های از اینها شرکت کنه، سهم بگیره و همچنان همو ظرفیت خود بالا ببره تا در آینده یعنی موثر واقع شود. بسیار نیک. جناب آقای سعیدی، و نکته شما اشاره کردین در روستاها و اطراف دسترسی کمتر، امکانات کمتر هست. حالا در شهرها امکانات بیشتر، با آن هم هنوز جوانان آنقدر بیدار نشدن که تلاش بکنن و او قدر که باید باشن. اما یک نسل ما داریم که حرکت کردن. چقدر خوشبین هستیم که این نسل و این طبقه جوان، همونطور که شما در ابتدا اشاره کردیم، که آینده به دست این جوانان هست و این کشور با بازوی توانای این جوانان باید آباد بشه. چقدر خوشبین هستیم که این چنین اتفاق خواهد افتاد یا خیر؟ بله، ما بیشتر وقتی که ما در بیرون در شبکه‌های اجتماعی در رسانه‌ها مشاهده می‌کنیم، خیلی جوانان خوبی داریم. یعنی سالهای گذشته جوانان ما یعنی حضور آنها در ادارات و در رسانه‌ها و در نهادهای سیاسی کمتر بود، ولی امروزه خوشبختانه بیشتر است. چون قبلا یعنی کسایی که چی در پارلمان میرفتن چی در بخشای دیگه در رأس قرار میگرفتن، همه به اساس همون موضوع قومی یا مسائلی که کی در رأس یک قریه یا منطقه قرار داشت بیشتر میفهمیم که اون موسیقی‌ها و اربابا اینا بودن. از همون خاطر اونا به یک طریقی در رأس قرار میگرفتن و نسل جوان یک نسلی بود که فقط نگاه میکرد که دیگرها چی بگویند، به او چی امر کنن، و نسلی بود که فقط در فکر ساختن رهبر بود که باید یک رهبر باشه تا این به دنبال رهبر بره و از او پیروی کنه، هر چی که او میگه، هر چی که خط مشی هست به دنبال از او بره. ولی امروز خوشبختانه از برکت رسانه‌ها، از برکت نهادهای مدنی و فرهنگی، از برکت دانشگاه‌ها، از برکت مکاتب، نسلی امروز یک نسلی بیداری شده و خوشبختانه که ما افغانستان هم تقریبا بیشتر از 60 یا 65% نفوسی افغانستان نفوسی نسل جوان تشکیل میده و یک امیدوار کننده هستند. بسیار نیک. یعنی ولی دغدغه‌ای که در اطراف وجود دارد در قریه‌جات، برای از اونا کی راه حل پیدا خواهد شد؟ مسئول کی هست؟ کی باید زمینه آماده بکنه که تا او افراد و جوانانی که عمر طلایی خود در اونجا سپری میکنن ولی با کارهای مفید کمتر انجام میدن؟ بله، چی در اطراف و چی در شهرها، یعنی در قسمت ظرفیت سازی جوانان دو کس میتونه نقش داشته باشه. یکی همون اعضای فامیلی هست که یعنی اولین نهاد یا اولین مقدمه ای که یک جوان تربیه میشه و همون محیط فامیلی و خانواده می باشه و بعد از اون جامعه می باشه و بعد از اون هم خود جوان می باشه که باید احساس مسئولیت به خود نشان بده، باید متوجه شوه، باید بیدار شوه، باید به فکر ساختن آینده شوه. یک بار گذشته مطالعه کنه، گذشته ببینه که کسانی که در گذشته بودن اونها چی چیزی به ما میراث گذاشتن و ما هم باید مسئولیتی داریم در قبال جامعه، باید متوجه مسئولیت ها خود بشویم، بیدار شویم و همچنان نسل آینده اطفال امروزی و نسل آینده اینها هم از ما یعنی توقع دارن، امیدوار هستند که ما یعنی جامعه بسازیم که جامعه خوبی باشه برای آنها و ما مسئولیت داریم. بسیار نیک. جناب آقای سعیدی، یک مسئولیت خوب ما در قسمت حالا صحبت کردیم که جوانان دارن. یکی که اگر جوانان وظایف بر اینا سپرده میشه، حالا اشاره کردیم که نهادهای هست، برنامه‌های سابق بوده که به جوانان اصلا اعتماد نمیشد ولی حالا میشه. برای اینکه بیشتر اعتماد بشه برای جوانان و جوانان بیشتر بتونن خود را اثبات بکنن، جوانان چی مسئولیت دارن؟ بله، جوانان در ابتدا باید همون چیزی که ضرورت است، یعنی از نگاه ظرفیت سازی باید خود بسازن، آماده بسازن، آماده کار بسازن
مطالعه داشته باشند و همون فضایل اخلاقی در خود بگنجانن. یعنی صداقت و راستوری و امانتداری و این چیزا همگی باید به همراه خود داشته باشن. یعنی خود با تمام مسائل خوب مسلح بسازن، خود آماده بسازن و تا که وارد محیط کار شوند و برای جامعه مفید واقع شوند. نکته که میخواستم اشاره بکنم و یکی که بعداً کارت سپرده بشه برایشان، برای از اینکه کشورمان این مشکلات زیاد سر راه هست و مردممان به او سرحد نیست، به او ظرفیتی که ما توقع میره که یک کسی بیای اصول مراد بکنه، بر اخلاقیات مراد بکنه. حالا این نیست. جوان باید چقدر با حوصله باشه، چقدر ظرفیت داشته باشه که بتونه در محیط افغانی، در محیطی که سالها رنج دیده و سالها دست پنجه نرم کرده، حالا بتونه کار بکنه. بله، طوری که ما در ابتدا هم گفتیم که جوانان یعنی آینده سازان هستند، نسل فردا هستند و مسئولین آینده کشور هستند. جوانان ستون فقرات یک جامعه هستند. دقیقاً. جوان متحرک است، یعنی نسل پرتلاش است و باید حوصله داشته باشه، چون جوان بیشترین انرژی داره نسبت به کسانی که پیش از او هستند و کسانی که چند سالا بعد از اون هستند. یعنی دوره جوانی یک دوره است که همون شخص بسیار انرژی داره و باید هم با حوصله باشه، پرتلاش باشه و همراه کسانی که بعد از اون مقرر میشه، مراجعینی که مراجعه میکنن، باید همراه از اونها همکاری بسیار خوبی داشته باشن، با رویه باز، یعنی ملیگرا باشه، خیلی فکر کوچکی نداشته باشه، تنگ نظر نباشه، کوتاه اندیش نباشه، باید فکر ملی داشته باشه، باید یعنی فراملی توجه داشته باشه، نگاه نکنه کی کدام قوم است، کی چی جنسیتی است، کی از فلان مذهب است، چی است. مسائل قومی، مسائل سمتی، تمامی انواع تبعیضات کنار بگذاره و با همه به عنوان یک هموطن، به عنوان یک همشهری، به عنوان یک انسان با آنها رفتار کنه. بله. شما می یک جوان بیشتر تلاش میکنیم در کدام قسمت ظرفیت سازی کنیم؟ خود ما مطلع هستم که شما دانشجوی سال چهارم هم هستین. چقدر محیط اکادمیک به سر شما تاثیر گذاشته؟ خود در محک زدین از ابتدا تا حال که جوانان هم تشویق میکنیم که به محیط اکادمیک بیان تحصیلات داشته باشن یا خیر؟ تشکر. من پیش از اینکه به دانشگاه بیام فکر میکردم که خیلی چیزا رو میدانم، ولی وقتی که دانشگاه آمدم با محیط اکادمیک آشنا شدم، بعد از اون مطالعاتی هم که در این مدت داشتم، حالا متوجه شدم که واقعا من او وقت خیلی کمبودات داشتم و حالم خیلی کمبوداتی دارم که باید مطالعه کنم، باید به دنبال ظرفیت سازی بروم. و همونطوری که رشته ما رشته اداره دیپلماسی می باشه و من مطالعه ما بیشتر در همین عرصه بوده، بلان در بخشای دیگه من مطالعه داشتم در موضوعات اجتماعی، موضوعات روانشناسی، موضوعات مربوط به تاریخ و جغرافی، اینا مطالعاتی داشتم. پس شما برای جوانان چی گفتنی دارین در این قسمت؟ کسانی که تا حال اقدام نکردن، تا حالا پشت تحصیلات نرفتن و حتی به پشت تعلیم نرفتن، یعنی مکاتب رو تمام نکردن یا به نحوی میخوان رها بکنن. بله، بازم شاید کوچکتر از او باشم که به جوانان پیامی داشته باشم. بازم به جوانان پیامی می است که بیدار شوند، یعنی یک حرکتی از خود نشان بدن تا که هم به دنبال قهرمان گشتن بروند، به دنبال رهبر ساختن بروند، به دنبال ازی بروند که باشه یک کسی رهبر بسازن و اینا پیروی باشن. خود از اونا کوشش کنن که یعنی به فکر آینده خود شوند و از خود تحرک نشان بدن و همون قدم‌های اولیه بردارن و اگه برداشتن هم بازم تلاش کنن تا به یک جای برسن. جناب آقای سیدی، خیلی دوست دارم که از شما پرسان بکنم ای که حالا گفتنی ما با جوانا داشتیم، برای بزرگان، برای والدین که برای نیروی جوان چقدر باور داشته باشن چی گفتنی دارین؟ ما هنوز حتی در داخل شهر متوجه میشیم که برای نیروی جوان، برای جوانی که در یک فامیل هست، هنوز هیچ وقت داده نمیشه، هنوز سری حساب نمیشه، هنوز دیدگاهی گرفته نمیشه، هنوز نظر رد میشه. تشکر. چیزی که مربوط به فامیل ها میشه، من گفتم که اولین نهاد سازنده جوانان همون خانواده می باشه. یک جوان ساختنی از خانواده شروع میشه، تربیه از خانواده شروع میشه. انسانی که در خانواده تربیه درستی شده، یعنی یقینا که او در جامعه هم همون تربیه داره، همراه خود و برای جامعه هم مفید واقع میشه. و همچنان من از پدر مادرها توقع دارم که به جوانان خود اعتماد کنن، با آنها همکاری داشته باشند
و آنها در راه راست، در راههایی که مفید است برای دیگران مفید واقع میشه و یعنی در آینده خیری رو به دیگران میرسه که این دستوری و آموزه دینی هست که بهترین انسان کسی است که خیری رو به دیگران برسه. یعنی بیشتر ببینن که چی چیزی در آینده هم برای خود مفید است و هم برای نسل بعدی، برای انسان‌های دیگه مفید است، در همون راه تشویق کنن و همکاری کنن و از همه مهمتر تحصیل است که زمینه تحصیل برای او فراهم بسازن. بسیار نیک، واقعا حرفای نیک و به جای فرمودین. جناب آقای سیدی، اگر از شما پرسان بکنم یک قیاس برای 10 سال قبل و فعلا را داشته باشین، راضی هستیم از کار کرده جوانان یا خیر؟ من پیشترم که جوانان کاتگوری کردم، جوانان روستاها و شهرها. جوانان روستاها یعنی کسایی که بتوانستن اونها هم آمدن در شهرها، در جاهایی که زمینه تحصیل فراهم بوده، همو به دنبال تحصیل خود پر روان هستند. و جوانانی که در شهرها هستند متاسفانه نتوانستن او چیزی که از اونا توقع میرفت، او امکاناتی که به دسترس از اونا بود استفاده کنن. بازم خوشحال هستم جوانان زیادی رو میبینم که خوربه رسوندن و کوشش میکنن، علاقمند هستند که چون آینده از آنها هست، مسئولیت کشور در آینده به دوش از اونا قرار میگیره و همه مردم از آنها توقع دارن. اگر ما امروز نسازیم، بازم کسان دیگه میان که باز در آینده ممکنه به سر ما اگر نباشه به سر نسل بعدی ما حکومت کنن. بنابراین خود ما باید آینده خود بسازیم. هیچ کس نمیاد که به ما آینده بسازه، هیچ کس از بیرون از کشور خارجی نمیاد که به ما آینده بسازه و این به خود ما تعلق داره که باید یعنی تلاش کنیم تا آینده کشور خود بسازیم. بسیار نیکه. بله بنده عزیز، همونطور که جناب آقای سیدی اشاره کردن، اگر مطالعه نباشه باید تمام تاریخ تجربه بکنیم و تجربه تاریخ هم همه کشورها تجربه کردن و سالها تلاش کردن و ما باید حالا مطالعه داشته باشیم تا اینکه نیاز نباشه که هر دوره تجربه بکنیم بعد پند بگیریم، بلکه مطالعات بکنین و کشور را از مشکلات نجات بدین، حالا مشکلاتی که سر راه کشور ما هست. ما از جناب آقای سیدی میخوایم که در کشور ما همونطور که اشاره کردن بالای 65% جوانان هست. جوانان اگر متحد بشن چه کارهایی میتونن انجام بدن؟ یکی از موارد رو میخوایم جناب آقای سیدی مطلب معلومات بدن، این که آیا در سرنوشت‌های سیاسی میتونن دخیل باشن یا خیر؟ چقدر میتونن نقش داشته باشن جوانان این که متحد بشن به خاطر تغییر رهبری حکومت، برای اینکه بتونه یک نسل جدیدی و یک کسی که واقعا خدمتگار جامعه باشه بیای روی کار؟ میتونن آیا جوانان تاثیرگذار باشن و اگر هستن چگونه؟ بله، جوانان در چندین قسمت میتوانند که مفید واقع شوند. یکی بحث موضوع مشارکت سیاسی است، در بحث انتخابات است. میتونن جوانان با مطالعه که دارن مطالعه نمایند، ببینن که کدام شخص یعنی شخصی است که در آینده وقتی که ریاست جمهوری به دست میگیره چه نوع شخصی میتونن به او همه با هم متحد شوند، به همون شخص رای بدن و این آینده از اونا رو ممکنه تضمین میکنه. بحث دیگه بحثی موضوع رفتن به معتاد شدن است که نباید نسل جوان، ما می‌بینیم که متاسفانه امروز نسل جوان معتاد شدن و اینها از مواد مخدر خود دور نگه دارن. این بزرگترین خدمت میباشه به جامعه. بحث بعدی بحث موضوع رفتن به کشورهای بیرونی است که کوشش کنند در داخل افغانستان به خود کار مساعد بسازن، زمینه کاری اینجا مساعد بسازن، مصروف شوند در اینجا و تا قربانی نشوند. و همینطور کارهایی که نسل جوان میتوانند انجام داده ای که تحصیل کنند تا فردا روزی یعنی بتوانند از نگاه تحصیلی و تعلیمی به نسل بعدی خدمت کنند. بله، بسیار نیک و مبارک. سپاسگزار هستم که در برنامه حضور پیدا کردین. من آخرین سوال به شما میگذارم جناب آقای سیدی، اگر کدام جای حرفی خواستیم برای گفتن که من سوال نکردم میشه که میک به خدمت شما است، بفرمایید سوال بکنید. تشکر. یکی از بزرگان میگه که یعنی کوشش کنیم که امروز ما از دیروز ما بهتر باشه و فردای ما هم از امروز ما بهتر باشه. اگر ما کوشش کنیم که یعنی همین وضعیت داشته باشیم، انشاءالله در آینده نسل موفق خواهیم بود. بسیار نیک مبارک. دقیقاً بیننده عزیز، نکته که خیلی با محتویات جناب آقای سیدی اشاره کردن، باید امروزمون از دیروز بهتر و فردایمون از امروز بهتر باشه و به این اندیشه حدیث پیامبر هست که باید مؤمن هر روز
به طرف ترقی و به طرف حرکت داشته باشه و روز امروزی از روز قبل از بهتر باشه. سپاسگزار از اینکه در برنامه حضور پیدا کردین. ان شاءالله که موفق باشین در طول دوران تحصیل و بعد از او همچنان جناب آقای سیدی. خواهش میکنم. سپاسگزارم از شما استاد بزرگوار محمدی صاحب و هم از کارمندان تلویزیون اصلاح که واقعا تلویزیون مفید و هدفمندی است در جامعه. از همه سپاسگزارم. ان شاءالله که در برنامه بعدی هم شما رو داشته باشم. ان شاءالله در خدمتیم. بله ببینید عزیز، سپاسگزارم از شما تا این